در واقع در بدو هم شرکت نوآوری زیستی گویا رو راه اندازی کردم که اولین مرکز تولید فرآورده های محیط کشت سلولی بود و بعد در ادامه خب همونطور که توی صحبت قبلی عرض کردم حالا با یه فراز و نشیب طولانی رسیدیم به مدوک. درست مثلا 1 ماه قبل از اینکه مجوز استفاده رو سازمان غذادار رو بهشون بده یه حجم عظیمی از واکسن چینی وارد کشور شد، چون همه منتظر برکت بودن و نشد. حالا داستانه مثلا میتونستی با 30% سود از بازار پول تهیه کنی، مثلا بانک ها 18% و اینا میدادن، اینا مثلا به اون 14% یا 12%. خیلی اصرار میکردم میگم اگه نمیتونین به ما اعلام کنین. خلاص ما رو 1 سال دووندن و در آخرش گفتن نمیدیم وامو. یه 30 میلیارد تومان خواستیم وام بگیریم. اون موقع 30 میلیارد تومان برای خودش نزدیک 10 میلیون یورو پول بود، 7 میلیون یورو بود. و این یک قطره ای از یه دریایی از در واقع اقتصاد کشوره که داره اتلاف انرژی و منابع صورت میگیره. اندوه دل نگفتم الا 1 از 1000. روز شما بخیر و سلام مجدد. خیلی خوش آمدید به اپیزود 4. البته شما در اپیزود 4 دارید میبینید، ما ادامه اپیزود 3 رو داریم همچنان صحبت میکنیم در یک روز پاییزی و امیدوارم که حال شما هم خوب باشه. در این 3 اپیزودی که با هم صحبت کردیم در خدمت آقای دکتر مجددا من شما هم سلام میکنم آقای دکتر، در مورد اینکه مدوک از کجا شروع شد، چه اتفاقهایی افتاد و در مسیر چه سختی‌هایی رو تجربه کرد صحبت کردیم. اگر نشنیدید و دوست دارید بشنوید خیلی نکات خوبی گفته شد، حتما 3 اپیزود قبلی رو بشنوید. کانال ما در یوتیوب رو هم حتما سابسکرایب کنید و همچنین صفحه ما در اینستاگرام رو که نشانیش رو بچه‌ها پایین تصویر براتون میذارن و حتما برید ببینید، اونجا اتفاقای خیلی خوبی میفته. به دوستانتون هم توصیه کنید. یه چیزی که ما در پایان اپیزود قبلی در موردش به نتیجه رسیدیم اینه که حتی میتونه موضوعاتی وجود داشته باشه در حوزه‌های تخصصی که تبدیل بشه به یک مطالبه عمومی تا ما یک صرفه‌جویی ارزی خوب داشته باشیم. این رو گفتم حتما اپیزود قبلی رو بشنوید بدونید چرا دارم میگم. سالی 20 میلیون دلار یا یورو واقعا کم نیست و این موضوع با یک حمایت خیلی کوچیک در کشور میتونه اتفاق بیفته. خب آقای دکتر بریم سراغ طراحی مدوک، ساختمان مدوک. اینکه الان که در به هر حال شهرک صنعتی بهارستان دارید فعالیت میکنید، گفتید ساختمان به شیوه خیلی خاصی فقط برای نیازهای خودتون طراحی شده. داستانش چطوری بود؟ کی طراحی کرد؟ چطوری بود؟ بله خیلی ممنون که حالا این موضوع رو پیش کشیدید، چون شاید من اگه بخوام بگم تخصصی ترین کاری که بلدم چی هست همین موضوع در واقع کارخونه سازیه. به نوعی در حقیقت دوره‌ای که ما در کوبا دیدیم از طریق انستوپاستور تو بحث تضمین کیفیت و مستندات هست. یکی از مباحثی که ما در صنعت داروسازی داریم به نام GMP در واقع نگاه تخصصی هست به حوزه‌ای که میخواد فعالیت کنه. از این جنبه در حقیقت ما اگرچه مهندس نیستیم ولی اون طراحی یا چیدمان اتاق‌ها و نحوه استقرارشون و نوع ارتباط اتاق‌ها و فضاها باید به گونه‌ای باشه که هیچ فضایی در واقع راهروی فضای دیگه مثلا نباشه. حالا من خیلی ساده بخوام بگم هر فضایی به طور اختصاصی ورود و خروج خاص خودش رو داشته باشه، آدم‌ها با هم اختلاط پیدا نکنن. اصطلاحاً لی‌آوت سازمانی باید یه چیدمان خاص خودش داشته، متفاوت از مثلا یه آپارتمان هست. و تو این زمینه هم رفتید آقای دکتر مطالعه کردید؟ من واقعش که میگم توی اون شرکت بهینه سازان توانایی که مثال زدم در واقع یکی از کارام همین بود که در واقع کار مشاوره GMP میدادم. اگه یادتون باشه یه جایی گفتم من مشاور شرکت صبحان بودم. در حقیقت میشه گفت که اون کارهای مستندسازی و کارهای GMP شرکت صبحان رو من انجام میدم که بعد رفتیم اون بهینه سازان توانا. یعنی تجربه شما طی این سالها بیشتر خورد اومد کمک کرد؟ من در حقیقت قبل از حالا مدوک هم توی صبحان در واقع تغییرات ساختمانی یا حالا بر اساس امکاناتی که موجود بود انجام دادیم. مشاوره به چند شرکت داروسازی دیگه دادیم. شرکت البرز بالک که در واقع مواد اولیه دارویی میسازه رو در واقع طراحیشون زمانی که آقای دکتر ذوالفقاری مرحوم مدیر عاملشون بودن بنده کمک کردم انجام دادیم و بعد از اون هم خود شرکت نوآوری زیستی گویا رو انجام دادیم همزمان با مدوک. هم حالا جالبه بدونید یه پروژه‌ای در ساوه نیمه کار مونده بود مال شرکت روژین دارو، روژین تولید، که حالا بنا به مشکلاتی متوقف شده بود که اونم من در حقیقت همزمان
با اون شروع کردم. یه خورده بعد از مدوک را تموم شد، حالا به خاطر منابع مالی که پیش اومد، ولی اونم در واقع بر اساس استانداردهای بین‌المللی GMP در واقع طراحی و ساخته شد. سایه معنوی مدوک مثل که رو خیلی از شرکت‌های دیگه هم. به هر حال میشه سایه من دیگه، حالا کارش میشه کرد. به هر تقدیر بله، توی اون قسمت طراحی ساختمانی هم در واقع بنده نقش داشتم، ولی خب بالاخره تیم مهندسی هم برای مسائل تاسیساتی و الکتریکال و مکانیکال و غیر و ذالک طبیعتاً تو گروه اون هست که شرکتی ما الان در واقع در قالب همین فضای فعالیت یه شرکت مهندسی به نام هیرات تأسیس کردیم که حالا هم برای مدوک هم برای اون شرکت روژین کار کرد، هم الان داره برای شرکت دیگه‌ای با اکتوبر کار میکنه، با شرکت‌های داروسازی دیگه مشورت میده، طراحی میکنه و کار میکنه. در واقع به صورت یه شرکت تخصصی مهندسی تو حوزه داروسازی فعالیت داره. خب شرکت اولیمون هم که عرض کردم نوآوری زیستی، اولین شرکت تولیدیمون، اونم باز طراحی خودشو داشت که اول با محصولات مشتق از محصولات محیط کشت سلولی شروع کردیم ما به طور تخصصی برای به عنوان ماده اولیه صنایع بایوتک مثل همین شرکت سینا جنرال یوژن، ولی در ادامه در حقیقت با توجه به امکاناتی که وجود داشت، یعنی آب خالص و شرایطی که وجود داشت، ما در وارد فیلد قطره‌های چشمی شدیم. الان در حال حاضر یکی از بزرگترین، یعنی شاید بگیم بین 3 تا تولید کننده اصلی قطره‌های چشمی کشور هستیم و فرآورده هامون 10-15 تا فرآورده چشمی در حال حاضر توی بازار داروی کشور داریم. علاوه بر اون فرآورده‌های دیگه‌ای مثل شربت، کپسول و قرص‌های دیگه هم توی اون شرکت در حال حاضر تولید میشه. ولی خب فوکوس اصلیش بیشتر روی قطره‌های چشمیه. فرآورده‌های آرایشی هم توی این حوزه داریم. صادرات هم دارید یا فقط برای بازار؟ صادرات در واقع تازه یه دوره‌ای صادر کردیم قطره در واقع استیل چشمیمونو و الان هم به شدت دنبالش هستیم. توی مدوک خب محصولمون خیلی طرفدار داره خارج از کشور، ولی به دلیل کم بودی که تو کشور هست اجازه صادرات به ما نمیدن. ولی تو قطره‌های چشمی بله الان محصولمون رو بردیم تو عراق رجیستر داریم میکنیم، گواهی GMP بین‌المللیشو گرفتیم و امیدواریم که توی تا پایان سال 403 با همکارمون توی این شرکت نوآوری زیستی بتونیم محصولات اونجا هم صادر کنیم. با چه برندی توی بازار و محصولات فروش میره؟ با برند اینوکولون. یعنی برندینگ ما با عنوان اینوکولون هست، ولی خب اسم شرکت نوآوری زیستی گویا هست. تنوع قطره هامون هم خب زیاده. الان فکر میکنم اگه اشاره کنم بیش از 15 نوع قطره چشمی رو داریم تولید میکنیم. قطره دارویی غیر از اون محلولای مثلا ریزش مو برای رشد موژه، رشد ابرو، اینا هم داریم که میشه گفت بیشتر فیلد آرایشی هست. درسته. من داشتم به این فکر میکردم در کنار اون چندین میلیون ذخیره ارزی که اگر اون حمایت اتفاق بیفته، وقتی شما میتونید توانتون رو برای تولید بالاتر ببرید، یعنی مثلا برسید به اون 300,000 لیتر در روز، خب صادرات هم میتونید مجوز بگیرید. ببینید در حقیقت ارزآوری هم در کنار اون صرفه‌جویی ارزی من در واقع سیاست اصلیم 2 تا چیزه برای ادامه مسیر. من خودم اصطلاحا میگم اون رسالت اصلیمو که انجام دادم تمام شد، ولی بعد از اینا آدم خب هیچ وقت نمیتونه متوقف باشه. 2 تا کار برای من ارزش داره از امروز به بعد که بتونم انجامش بدم. یکی اینکه این ظرفیت تولیدم جوری باشه که بتونیم نه صادرات محصول، الان همون کاری که آلمان قبلا با ما میکرد ما میتونیم با کشورهای همسایه بکنیم، یعنی پلاسمای کشورهای همسایه رو بیاریم در کشور، تبدیل به محصول کنیم و محصولش رو دوباره صادر کنیم به اون کشورها. یه نکته را من گفتم یادتون باشه، گفتم IVIG مهمه که مال منطقه خودمون باشه. هر کشوری بهتره که پلاسمای منطقه خودش رو تبدیل به محصول کنه، چون با بیماری هایی که اونجا سر و کار داره بیشتر افراد مواجه شدن و طبیعتا پاتن که بدنشون ترشح میکنه خیلی بیشتر به دردشون میخوره تا مثلا من برم پلاسمای مثلا آمریکای لاتینو بردارم بیارم اینجا تبدیل. فکر کنم بعضی از داروها مثلا من یادم یه زمانی گفتم پنیسیلین نزنید باعث مرگ و اینا میشه. فکر کنم بابت این بود که چون در یک کشور دیگری تولید. حالا نه این به اون صورت بعضی ها در واقع ناخودآگاه آلرژی دارن دیگه نسبت به بعضی از محصولات. ولی این داستان مثلا یکی از کارهایی که در کنار این انجام میشه، البته یه شرکت دیگه‌ای توی ایران داره این کار انجام میشه، خیلی شبیه به پروسه ما هست، تولید پادزهرهای مار و عقرب و نمیدونم روتیل و اینجور چیزاست که هر کشوری باید پادزهرهای اون
جانورانی که گزنده هستن تو اون کشور داشته باشه. یعنی مثلا من اگه پادزر افعی که توی آمریکای لاتین میزنه رو داشته باشم به دردم نمیخوره. باید پادزر افعی دماوندی رو داشته باشم توی ایران. اینم فراوندی دقیقا همین پلاسمایی، یعنی در حقیقت شما زهر رو تزریق میکنی به اسب، از اسب پلاسما میگیری، بعد اون پلاسما رو آنتیبادیاشو جدا میکنی، همون چه پروسه ایمونوگلوبولین ها رو. خوب. بریم برگردیم ادامه صحبتمون رو باز هم با آقای دکتر خواهیم داشت. در مورد هر آنچه که مربوط به مدوک میشد صحبت کردیم توی این 4 تا اپیزود و حالا میخوام من از دکتر بپرسم که افرادی که توی مجموعه شما دارن کار میکنن چطوری؟ خب این نکته خیلی خوبی بود مطرح کردید. ببینید ما متاسفانه همونطور که میدونید با پدیده‌ای به نام مهاجرت افراد، مهاجرت مغزها روبرو هستیم. در کشور ما افراد رو هزینه میکنیم براشون و واقعیتش که یه دکتر و یه پی اچ دی، یه مهندس که از ایران میره یه دونه آدم نیست. شما اگه دقت کنین ما سرمایه گذاری میکنیم 10,000 تا دانش آموز میفرستیم مدرسه. از این 10,000 تا دانش آموز که میان کنکور میدن، مثلا چه میدونم 200 تاشون یا 500 تاشون میتونن در رشته‌های خوب قبول شن. یعنی سرآمدای جامعه در حقیقت وارد رشته‌های خوب میشه. یکی مهندس الکترونیک میشه، یکی پزشک میشه، یکی داروساز میشه، یکی نمیدونم متخصص رشته‌های مختلف میشه. بعد این افراد در حقیقت که اینجوری غربال شدن، یعنی شما داری هزینه 10,000 نفر میدی که از توش 500 تا آدم تحصیل کرده که میتونه جامعه رو لیدرشپ کنن، مدیریت کنن، ببرن جلو، میاری بالا، بعد اون رو تقدیم میکنی به کشورهای خارجی. یعنی طرف خیلی راحت انگار گل سرسبد برمی‌داره با خودش میبره. هر آدمی که مثلا با یه تخصصی مثل دکتر داروساز شده و اومده بالا، این هزینه 1000 تا آدم خرجش شده تا این شده داروساز. و این واقعا نکته که هیچ کی بهش توجه نمیکنه که این یه دونه آدم نیست. این یه آدمیه که از غربالگری 500 تا 1000 تا اومده شده. اون یه دونه آدمی که باید باشه. خب ما در حقیقت اینجا علاوه بر اون بحث یورو و دلاری که صحبت کردیم که در واقع ما در سال بین 30 تا 50 میلیون یورو داریم ارز میدیم، ما به ازاش میتونیم 10 میلیون یورو بدیم و 30 میلیون تا 20 تا 40 میلیون یورو صرفه جویی ارزی به وجود بیاریم. صرفه جویی انسانی هم داریم، یعنی یه سری آدمایی که میخواستن از کشور خارجشون چون کاری براشون نبوده یا کاری که ارضاشون بکنه که احساس کنن یه کار مفیدی دارن انجام میدن نبوده، اومدن تو مجموعه‌ای مثل مدوک، مثل مجموعه دیگه‌ای شبیه این استخدام شدن. ما الان فقط با حالا شاید جالب توجه بشه که ما فقط 5-6 تا پی اچ دی داریم اونجا. یعنی 5-6 نفر که در واقع باید استاد دانشگاه باشن الان در تو شرکت ما کار میکنن. خب شما ممکنه یه واحد استاد دانشگاهی بهشون بدید. بله ان شاء الله که میدی. آخه استاد دانشگاهی حقوق به در بخوری نداره، خیلی متاسفانه. آره واقعا حقوقشون بر تقدیر. منظوری که آره شما ممکنه یه دانشگاه واحد کوچیکی باشه که به اندازه ما پی اچ دی نداشته باشه واقعا. یعنی یه میشه گفت مرکز پژوهشیه
اون واحد داروسازی مدوک و خب در کنار فوق لیسانس داریم، یعنی میانگین تحصیلات ما لیسانس فوق لیسانسه. حالا بالاخره یه سری کارهای یدی هم هست که باید کارگر انجام بده، مثل میانگین سنیتون هم دوست دارم بگید. میانگین سنیمون هم من فکر میکنم حدود زیر 30 سال باشه، به خاطر اینکه ما واقعا افراد نه اصلا کلا من خودم اعتقاد دارم، یعنی واقعیتش اینه که یکی از رسالاته که برای خودم همیشه قائلم تربیت آدمه. یعنی آدمایی رو بیارم از بیس بسازم که وابسته باشن، فداکار باشن، وفادار باشن و ارزش کاری که دارن انجام میدن رو بدونن. من احساس میکنم که میخواد شما گلوتون رو صاف کنید، من این توضیح رو بدم. احساس میکنم شما چون خودتون مسیر سختی رو طی کردید تا تونستید اون چیزی که به هر حال ایدئالتون بوده رو به سرانجام برسونید، حالا وقتی میبینید آدمایی هستن که اهل کارن، جوونن، دوست دارن، قطعاً یه آدم پروتکتیو میشید براتون و حمایتشون. به طور کلی آدما به بالا دستشون نگاه میکنن. اگه بالا دستتون دوز باشه شما سعی میکنید یه چیزی بکنید. درست. اگه بالا دستت درست کار باشه شما درست کار میشه. یعنی اصلا تو ساختار ببینید ما میبینیم که مثلا ایرانی‌ها میگن فرض کن بد رانندگی میکنن، وقتی میرن تو کانادا دیگه بد رانندگی نمیکنن، چون دیگه اونجا نمیشه اونجوری رانندگی کرد، چون یه ساختاری وجود داره که اون ساختار درست کاریه، تو نمیتونی از جامعه جدا بشی. ولی اینجا اگه بخوای درست بری یکی چه جلو راتو میگیره، یعنی ناخودآگاه تو اینجا به یه مسیر خطا میری، اونجا که مسیر درست بری. بنابراین در حقیقت آره ما با الگوی رفتاری باید آدم‌ها رو تربیت کنیم، نه اینکه من بیام هی توصیه بکنم تو این کارو بکن تو این کارو بکن خودم نکنم، خب اونم چیز نمیشه. در حقیقت پشتکار و سخت کوشی و اینا رو ما باید توی عمل به افراد آموزش بدیم و بدونن که اون مسیرهایی که حالا به خصوص خیلی زیاد مد شده که پول یا مفت سریع پوش میاد، اینا فریبه، مسیر واقعی نیست. حالا ممکنه یه آدمی تو دنیا، من مثلا همیشه میگن ایلان ماسک دانشگاه نرفته، میگم آقا ایلان ماسک دانشگاه نرفته درسته، ولی 100,000 تا دیگه آدمی که دارن کار مهندسی میکنن دانشگاه رفتن. این یه دونه استثناء شده، شما نمیتونید بر مبنای استثناء قاعده رو نفی کنی. درسته اینه که همه دانشگاه برن، حالا این یکی از شانسی آدم باهوشی بوده نرفته تونسته اون بشه، ولی همه آدمایی که دانشگاه نرفتن ایلان ماسک که نمیشن. از میلیون ها آدم همشون راننده تاکسی و نمیدونم جاروکش و فلان میشن. همه آدمایی که تحصیلات عالی هم دارن موفق دقیقاً. ولی استاندارد اینه که شما باید تحصیلات عالی داشته باشید تا بتونه اون جابو داشته باشه. حالا ممکنه یه نفر این وسط از قاعده مستثنا باشه. به هر حال برای خود شخص من تربیت نیروی انسانی و آدمایی که به درد جامعه بخورن و تربیت کردن خیلی ارزشمنده. این خیلی خوبه. هم آدمای متخصص استفاده کردید، هم آدمای جوان استفاده کردید و اگر احساس کنید که یک کسی توی حوزه داروسازی یا بیوشیمی آدم نخبه‌ایه، باز هم دوست دارید جذب کنید بشه، چون خیلی از این ویدیوهای احتمالاً توی اینستاگرام داریم می‌کنیم یا واقعا این کارو داریم می‌کنیم. در واقع ما سعی می‌کنیم نیروهای نخبه رو حتی این کارم ما روش نریم جذب کنیم، براشون کار بتراشیم که بمونن. قول بدم اگر نخبه هستن توی این حوزه میتونن مراجعه کنن، حداقل رزومه‌شون رو برای شما بفرستن. خیلی هم خوب. آقای دکتر فرزانفر، اگه نکته باقی مونده، چون اپیزود 4ممون هم داره تموم میشه و ما این 4 قسمت رو گذاشتیم فقط برای اینکه شرکت شما، مسیری که طی شده و خود شما رو معرفی کنیم. اگه فهم کنید نکته گفته نشده، فهم کنم که الان وقتشه که با هم والا من همین نکته‌ای که حالا میشه گفت در خلال صحبتام فکر میکنم همه اینا رو گفتم، ولی نکته‌ای که هست همینه که خیلی نگاه نکنیم ما که کی چه جوری موفق شد. من معتقدم اگه افرادی میخوان موفق باشن، اگه فقط ما رو سرشون میذارن پایین و کاری که بهشون سپرده شده رو به بهترین نحو ممکن انجام بدن و 10 سال توقع خیلی چیز عجیب و غریبی نداشته باشن، بعد 10 سال به اون جایی که میخوان میرسن. قطعا همینطور. خیلی متشکرم آقای دکتر. فکر می‌کنم اپیزودهای بعدی رو دیگه میریم به بهارستان و از محل کارخونه شما، جایی که داره فعالیت انجام میشه، ضبط میکنیم. حالا با مهمان‌هایی که مسلماً میتونیم از دوستان دیگه هم صحبت کنیم. بله، استفاده میکنیم از هر کسی توی حوزه تخصصی خودش و مطمئنم که اتفاقای خوبی هم خواهد افتاد. خیلی متشکرم، ممنون از اینکه وقت گذاشتید، صحبت کردید و جزئیاتی رو گفتید که مردم با اصلا داستان پلاسما، ویژگی‌های منحصر به فردی که داره آشنا بشن. اگر هم نمیدونید چیه و حالا به هر حال ویدیوهای از این برنامه رو دارید میبینید، حتما برید به کانال سابسکرایب کنید و اپیزودهای قبلی رو هم ببینید، کامل در مورد هر چیزی که فکر کنید در مورد پلاسما میتونه به شما کمک کنه تا اطلاعاتتون میتونه افزایش پیدا کنه ما صحبت کردیم. متشکرم، روزتون بخیر تا اپیزود 5. خدا نگهدار. آقای دکتر خیلی متشکرم. خیلی متشکرم از وقت گذاشتید. ممنونم. هم اوکی بودیم بگیم.
خوبه. این تندیس هم انگار که مربوط به همین کتاب. بله، موقعی که کتاب چاپ شد یه 2 جلد از کتاب ما هدیه دادن آقای دکتر چراغ‌علی زحمت کشتن و اینم همراهش. این فکر کنم همون یاد نماد بود. جدا شدن. بله، این پلاسما. زرد، رنگ زرد در واقع نشانه پلاسماست، رنگ قرمز نشانه خونه. فکر می‌کنم رو اون حساب در واقع اینم که حالا جدا شدن قطره و خون و قطره پلاسماست در حقیقت. فکر کنم اینجوری باشه. به نظر من خیلی ایده خوبی دادم واسه لوگویی که برای و کتاب بعدم اونورم طراحی که ویالی هست که توش فراورده بله. پر میشه. آقای دکتر اصفهانی خودتون هم پولکی دوست دارید، گفتن که علاقه من به پولکی مثل بله، ما آدش این پولکی ایشون همیشه تلفظش توی فتح و کسر هست. نه، تو اسپانیا میگن ا رو ا میگن، ا رو ا میگن. آها. بعضی این یه کلمات ذره اونایی که بیرونه یه ذره نازک‌تر هم هستین. آره نه، این نوعی کلندر رو شما میخرین پولکی بدون قنده. آها. آره، این استایلش برای رژیمی ماننده، ولی اونا که الان که اصلش همه هست قندو حذف کردن. خوبه آره دیگه. آره دیگه، اون اصلش یه خورده بزرگتر و یه خورده نازک‌تره. خیلی هم خوب. آقای دکتر تا حالا قهوه توی آب پرتقال ریختی؟ نه والله تا حالا نخوردم. قهوه تو آب پرتقال، یعنی مثلا آیس لته که شما با شیر نارگیل می‌خورید یا سیرپ نارگیل، وقتی تو پرتقال هم می‌ریزید خیلی خوشمزه میشه. حالا ما جفتشو داریم. آره میتونیم ترکیب بخوریم.